الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على من يسمى في السماء الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على من يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه إلى الأبد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز، روز شریف جمعه را از برای خدای شما تبریک و تهنیت میگویم و از درگاه خداوند متعال مسئلت ما را دارم که پروردگار طاعات و عبادات ما را با وجود آنکه خالی از نقصان و کمبودی نیستند و درگاه خویش بپذیرد و توشه عاقبت ما بگذارد. هفته گذشته در موضوع حرب جمل با شما صحبت شروع کردیم. انشاءالله از اون موضوعی که صحبت خلق کرده بودیم امروز ادامه میدیم. گفتیم که در ابتدا حضرت علی کرم الله وجهه یک چند مدت خارج از مدینه در ربزن و یک موضعی که 3 مرحله است مدینه دورتر است سکونت اختیار کرد، مردم به سوی خود میخواند و همون لشکری که به خاطر مبارزه با ضد معاویه برای شام تجهیز کرده بود، وقتی دید که خطری از آن سخت‌تر، یعنی از خطر شام دیده سخت‌تر بالای حکومت اسلامی سایه افکنده ایستاده است، فتنه‌ای که در بصره واقع شده بود، از این خاطر عزم سفر خویش را تغییر داد و خواست عازم بصره شود و قبلا 2 نفر از نزدیکان خویش حضرت محمد ابن ابوبکر که ربیب رسول الله صلی الله علیه وسلم است، در ربیب حضرت علی کرم الله وجهه است. محمد پسر حضرت ابوبکر ازش اسما بنت امیس است. بعد وفات حضرت ابوبکر حضرت علی اسما بنت امیس را به زنی گرفت و همه محمد که خوب درکت بود، طفلک بود، شاید 1 سال 2 سال داشت نه بیشتر، در تربیت حضرت علی بزرگ شده است، مثل فرزندش بزرگ شده است. دومش محمد بن جعفر جیانی حضرت علی برادر دولت شد. هر طرف به شهر کوفه که مرکزی رزماوران عرب بود در اون زمان، ما و شما ذکر کرده گذاشته بودیم که حضرت عمر امر کرد بعد از اون که مسلمانان در قادسیه غلبه کردن بالای فارس، گفت که یک شهر تأسیس سازمان دهند تا اینکه مردم عرب بعد غلبه ها بازگشته و قبیله هاشون نروند و در همون شهر سکونت اختیار کنند و شهر کوفه طرحریزی شد. شهر کوفه با فرمان حضرت عمر تأسیس یافته است و در همین شهر کوفه رزماورای عرب بودند، شخصایی بودند که در جنگ‌های قادسیه بر ضد فارس و در جنگ یرموک بر ضد روم شرکت کرده بودند. همه قهرمان‌ها و پهلوان‌های نامدار بودند. وقتی حضرت علی شنید که طلحه و زبیر رضی الله عنهما به کوفه نه بلکه به بصره رفتند، خوشنود شد. گفت کوفه مرکز رزماورای عرب است، اگر ما کوفه را بگیریم کار دشوارتر میشه، اما مادام که بصره رفتند انشاءالله اینا حل و فصل کردنش آسان‌تر میشه. محمد ها اومدن به کوفه. در کوفه حضرت ابو موسی اشعری صحابی بزرگ پیغمبر صلی الله علیه و سلم ولایت می‌یافت. اما ابو موسی از شخص‌های متجن بین مسلمانان را رها نمی‌دید. ببینید ایران هم مجتهدان هستند، همه اهل فهم هستند. حضرت ابو موسی
و اشتباه دیگهش بگو که جمعی باید مسلمان درست نیست. چه مسلمان خونی مسلمانی برادرش رو بریزن. عقیدهش همین. وقتی که اومدن و گفتن حضرت علی منتظر است در ربضه منتظر قول مردم کوفه، ابو موسی مردم جمع آورد و مردم مراجعت کرد و یک خطبه بلیغ که این مردم فتنه که پیغمبر ما را تعظیم میداد امروز به سر این ملت آمد. یعنی که مسلمان مرزی که مسلمان برمد است. از همین خاطر بهترین کار در این حالت در خانه نشستن است. در این حال شخص خواب از شخص بیدار بهتر است. نشسته از خوابید دیده بهتر است. پیاده از سواره دیده خوبتر است. برای آرام باشه، اعتزال اختیار کنید، مشاوری کنید، در فتنه آمیخته نشوید. این محمد ها حد جواب بودن با ابو موسی اشعری خیلی دعوا و جدل کردند، برگشتن از حضرت علی آمدن گفتن ابو موسی سر خارج شدن همراهی تر ندارد. حضرت علی عبدالله ابن عباس پسر احمد که شاه مفسران را همراه اشتری نخعی که یکی از مبارزهای بسیار سخت سرور قبیله بنی حمدان یمن و کوفه فرستاد. اشتر در کوفه همه میشناختند. اشتر در کوفه سکونت داشت و این اشتر هم یک کمبولی داشت. وقتی که مردم کوفه یک ایده عبارت از 500 نفر با فتنه برخیختند و مدینه در زیر حضرت عثمان آمدند، اشتر هم همراه شد. قبول شد. اما بسیار سرسپرده و جاسپرده حضرت علی گفت شما را یک مسئله را حل کنید به کمک مردم کوفه ما موفق نمیشد و خودش از خطاش روانه شد. به موضع رسید با نام زیقار در آنجا منتظر قولرد مردم کوفه ایستاده بود. حضرت عبدالله ابن عباس همراه اشتری نخعی آمدند و کوفه نزد ابو موسی اشعری وارد شدند. سلام علیکم خوش آمدیدشون کرد. بعد وقتی که صفحت شروع شد باز سلام داد. اینا میگفتند که علی امیرالمؤمنین است، اولوالامر است، اطاعت اولوالامر واجب است. زیرا خداوند در قرآن فرمود یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله والرسول و اولی الامر منکم. ای مسلمانان اطاعت خدا، اطاعت پیغمبر و اطاعت اولوالامر کنید. اطاعت در شما واجب است. اما ابو موسی میگوید من از پیغمبر شنیدم که فتنه بین مسلمانان وقتی واقع شود باید خروج نکنید، یگان جانب پشتیبانی نکنید. شاید که خداوند امیر با راه صلح و صلاح حل سازد. هر طرف که گفتن مراد حاصل نشد. هر باز گشتن به نزد حضرت علی مسیح گفتن ابو موسی قبول ندارد به هیچ وجه. هر قدر که گفتیم هر قدر شنیدیم از بس که مردم کوفه اکثریت طرفدار ابو موسی هستند، گپ ابو موسی و مردم نافسته است. در همین حالت عثمان بن حنیف رضی الله عنه والی حضرت علی در بصره که گفتیم وقتی که حضرت طلحه و زبیر شهر بصره را گرفتند اشغال کردند، عثمان بن حنیف در زندان انداختند و بعضی مردم بفراست حضرت عثمان بن حنیف تمام موهای ریش یک طرف کشیدند، حتی ابرو و مژگان‌هاش کشیدند، خاشاش کشیدند، مثل تخریب سلایی برای مرد تراشیدن ریش تحقیر است. چی رسد به تراشیدن مو و کندن مژگان‌های چشم. وقتی که کتب جنایات را بخونیم چیندن موهای ابرو یا چیندن ریش برابر است با کشتن یک شخص. چیزی که در کشتن دیه واجب میشود 10,000 درهم. علاوه در چیندن ریش نیست 10,000 درهم دیه واجب میشود. زینت مرد ریش است. آمد کجا امیرالمؤمنین ما را تو والی بصره تعیین کردی ذوالحجه بدیم صاحب پیش بدیم. آخر نزدیک امراض شده آمد.
حضرت علی گفت انشاءالله خداوند در نامه اعمال اجر جزیل ثبت میکنند، زیرا تو اصابت کردی خیر و اجر رو کاری درست کردی که تو تصدیق نشدی. و حضرت علی را تصور کرد وقتی که یک نفر صحابی پیغمبر را یک قدر تحقیر و توهین کنید. از این خاطر در مقصد مرامی که پیش گرفته بود باز قوی‌تر گشت و پسرش حسن، امام حسن همراه عمار ابن یاسیر که قریب 90 ساله بود، صحابی حضرت پیغمبر با دفاع فرستاد که هر نوعی که باشه مسئله را حل کنید، به جنب نظام مسئله را حل کنید، مردم کفار به طرف ما جلب سازید. گفته امام حسن شب نظامگیریش با محمد صلی الله علیه و سلم بسیار شفاعت داشت. صحابه پیغمبر وقتی امام حسن را دیدن نگریستند، دیگران همون یادی پیغمبر آوردی به ذهن آورد. در چهرهش نظر میانداختند دیگرانشون نرم میشه. بسیار زیبا بود، خوشرو بود، شیرین کلام بود، اما از بس جوان بود. این جوان مردم رو میکنه که همه چیز من میدونم پدر رو نمیفهمم. از همون منطقه ربضه تا زیکان همراه پدرش دعوت کرده بود. یا پدر جان من در چند مصلحت و مصلحتون من گرفتی این ایمو در این حالت خراب بودی. خشون بصری ها از ده رو تجاوز میکنند در صورتی که خشونی عملی نفسر کسی دیگر نمیاد کمک نمیکنه. بعد حضرت علی را نظر شد گفت چی میشه همین دخترکا و این قدر نولم میکنی؟ خیلی مطلب در گوش نکرده و مصلحت که عمل نکرده. امام حسن بود در سه قرار. اولا وقتی که حضرت عثمان احاطه کرده بودند ما محافظتش میکردیم، چندین بار مصلحت دادن میخوادن از شهر کوفه از شهر مدینه خارج شد. جماعی را کاری که میزنن شما. و میگن که علی در خط عثمان شریک کرد. دیگر بار گوش نکردیم. ثانیا وقتی که اومدن خواستن همراهی که بیعت کنن مصلحت دادن که پدرجان تا زمانی که تمام نماینده‌های قبایل عرب نیایند، نمایندگان تمام شهرهای اسلامی نیایند، بیعت نکرد. چرا که ما هیچ کسی نکردیم. ثالثاً وقتی که آوازه و دروازه شد که حضرت طلحه و زبیر رضی الله عنهما همراه ام المؤمنین بیبی عایشه اوضیع بسته است، من کردم که کاردارش نشد. خود به خود مسئله حل میشه. پدرم شدت و مخته نکرد. اما تو باز گفت ما را گوش نکردی. گفت باشه جان. همین پدر مردم همیشه خیال میکنه پدر مامتر. همیشه خودم کارم میاد. درباره پدر مادر وقتی جوان‌ها را میزنم میگه خیلی مسافر چی دست عقلش خوب است. شعار وقت بوده بشه من میکنم. اولا وقتی که حضرت عثمان را احاطه کردن ما هم در احاطه بودیم. کی ما را اجازه میداد که مدینه خارج شدیم؟ که جوان را باشید عقل کوتاه دیده باشه عملیت نمیگو. خیلی بار میموندن که ما از مدینه خارج شدیم. هیچ قدر اجازه نبود. اون مردم شورشگری که حضرت عثمان را احاطه کردن سربرای اصحاب پیامبر اجازه نمیدادن که خارج شوند. همچنان مردم بسیار خارج میشه. ثانیا دعوا میکنی که تا قبیله عرب نمی‌آمد نمایندگانش باید بیعت نمیکردی. اصلا بیعت انتخاب خلیفه این وظیفه بزرگی است که خدا و پیغمبر در ذمه مردم مدینه گرفته. مردم مدینه باید این کار انجام بدهند. من نخواستم که در این کار شریف با مردم مدینه دیگر قبایل آمیخته کنند. این وظیفه مهاجرین انصار است. همچنان که در زمان تعیین شدن حضرت ابوبکر صدیق و در زمان حضرت عمر و در زمان شورا گرد مهاجر و انصار بود، مردم مدینه بود، همیشه همچنین خواهد ماند حضرت علی. سوماً پیشنهاد میکنه که در صورتی که فتنه ها در اطراف ممالک اسلامی را پیش است، یک گروه در شام سرور داشته است، گروه دیگه در مدینه فتنه و آشور را شروع کرده است، من مثل زمان در کنج خانه بشیدم چند خطاب کردم.
شیخ خدا گوشه خدا را میگیرد پس ظلم مظلوم و از ظالم داد مظلوم و از ظالم کی می‌سپارد؟ وظیفه پادشاه خرد کردن دست ظالم است از سر مظلوم. وظیفه پادشاه حکمرانی کردن است که مردم به عیش مسرت زندگی داشته باشند. پادشاه یک گوشه خدا را بگیره و مردم کار نداشته باشه، او چه حکمرانی است؟ اگر ما مسئولیم در پیش خدا جواب می‌دهیم. اما این رقای سفسطت ما رو نگاه کنیم. وقتی که حضرت عبدالله بن عباس وقت این کاری که وظیفه چی خواهد میکنیم؟ هیچ خدا از مردم کفار دعوت نمیده. امام حسن و همراه عمار بن یاسر وارد کفار گشتند. آوازه شد که امام حسن نبیره رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر تصور بینه خسانی مردم پیشواز آمدند استقبال کردند. روزی که محمد بالای منبرش را آوردند، حضرت ابوموسی اشعری نشست و شروع شد صحبت. امام حسن گفت یا ابوموسی تو را با والی تعیین کرده ایم، تو پادشاهی جداگانه نیستی، تو والی علی، تو تابع علی پدر نوعی. و وقتی که امیرالمؤمنین اولوالامر تو را امر میکند تو چه حق سرکشی کنی؟ حضرت ابوموسی گفت خوش میکنم تو فرار باشید که باید با تدخلها میکنم در همین روز جمعه خوب نیست باشید تو فرار تو گفت پدر و مادر رو فدا شد یا حسن حسن فدا بود دوست دید اما من با دو گوش خود از پیامبر صلی الله علیه و سلم شنیدم. إنها ستكون فتنة القاعد فيها خير من القائم والقائم خير من الماشي والماشي خير من الراكب. زود است که یک فتنه سری مسلمان میآید پیامبر خدا و در هنگام این فتنه شخصی نشسته است شخصی قائم بهتر است قائم است حرکت کند از شخص حرکت کننده بهتر است و شخصی که پیاده میرود از سواره بهتر است. باید مردم مسلمان ولی جنگ شریک نشود. حضرت عمار بن یاسر را قسم شد گفت مردم ما صحابه پیامبر ما شنیدیم پیامبر این سخن خاص برای همه ابوموسی میگوید که برای تو از راست ایستادن شیشتن خوبه از ببینید از حرکت کردن راست ایستادن بهتر است از سواره گشتن پیاده گشتن خوبتر است. این بالا هم تعلق ندارد. یک نفر از من این کمی خیز تو فوری مورد در شما هم خواهد بکنید شد میزاج اینجا در بین مردم یک فتنه ایشه در همین خورد شخص به نام زید ابن سوحان که از قبیله بنی عبدالقیس است از پهلوان‌های عرب است نامدار است بسیار مشهور است و یک دست داشت یک دست دیگرش قطع شده. زید ابن سوحان خیلی یک نامه را نشان داد مردم عزیز کوفه این نامه است از مادرمون به عایشه و من که مادر رو اول مرا دعوت کرد که بیا و کمک ما به بصره. اما من در جواب نوشتم که مادر جان واقعی تو باید در کنج خانه بشینیم ما جمع کنیم. این کار برعکس شد است کرد. ما در کنج خانه شیشتگی ارتجاع اومدیم تا زمانی که بر نگردی تا زمانی که در پشت پرده در پشت چادر ننشینی قسم و خدای اطاعت نمیکنم. جایی که پشت چادر در پشت پرده تو ناموس مسلمانایی بعدا ما مکتوب دیگر نوشت که مادام که با کمک ما نمی‌آید در همین کار شریک نشد. مشاهده این مردم گفت علی رضی الله عنه امام برحق شخصی است که مسلمانان با او بیعت کردند شخصی است که واقعا حق خلافت مسلمانان را دارد. همه کس را مشاهده رسول علی کسی حرکت نمی‌کند آمد یک نفر از قبیله بنی تمیم خیز این شخص از بنی عبدالقیس گفت یا عمانی خاموش شد تو چی معلومت تعلیم میزنی و این گفت بدحنا با اومدی زید شروع کرد
همه حالت قهرمان قادسیه، قهرمان یرموک، دست راست خالد بن ولید، قعقاع ابن عمرو از روش است. کسایی که قوم مزید ما هستند به این شخص خوب آشنایی دارند. زیرا وقتی که در مورد فتح کشورگشایی مسلمانان در زمان عهد خلافت حضرت عمر با شما صحبت میکردیم، ما گفتیم قعقاع ابن عمرو چه شخصی بود از بنی تمیم در همه جنگ‌ها عمل می‌کند، سربشکن کشور را می‌کشد یک بار آزاد میشه. این قعقاع ابن عمرو هست که وقتی که مسلمانان آمدن در نزد دریای دجله، از اون طرف دجله پایتخت کسری، پایتخت ایرانی‌ها مدائن بود، دیگه صبر و طاقت نکرد، کفش غربی و ایران پاکید. یادتون اومد 500 نفر دیگر مجاهدای حق اسوار در روی دریای دمان پرداختند. حرکت دریا بسیار تیز بود. وقتی فارسو از اون طرف آمدن دریا بیرون است، اما آقا وقتی زشتند شهری مدائن ضبط کردند. همون قعقاع قهرمان است. گفت مردم از فتنه و آشوبی ما فایده و منفعت فقط در دشمنان اسلام میرسد. در نظر خاموش کنید. واقعا والی درست میگوید، ابو موسی اشعری درست میگوید که باید بین مسلمان جنگ نظام نباشد. وقتی مسلمان میکشد به هر گناه عظیم است، قاتل و مقتول در دوزخ میافتد. اما دولت به صاحب شده نمیتواند. در دولت حتما باید حاکم باشد، در دولت حتما باید امیر باشد که اداره کرد، محکمه را نگه دارد، نگذارد که دزدی شود، قلابی شود، ظلم شود، نگذارد که کشورهای بیگانه به این سرزمین هجوم کنند. و همین شخص گفت قسم به خدا امروز علی است. امروز از علی حق‌تر و کسی ما نمی‌گیرد در دولت اسلام. و همه خاطر شما دعوت بکنم. این کاری ما برای جنگ نیست، جنگی بین مسلمانان نیست. این به خاطر آن است که ما بین مسلمانان یک صلح سلام ایجاد کنیم. دولت اثری نبود، متمرکز بسازیم. دولت باید متمرکز باشد. همه باید یک دهن گوش کنند. تصور کنید که در هر یک مضافات یک حاکم باشد، علاجی بشد. قعقاع ابن عمرو در راه مردم بسیار معروف هواخوری زیاد داشت، خاصتا که بعد او با هند ابن عمرو برخاست، یک پهلوان ایماندار دیگر. گفت واقعا من سخن قعقاع 100% تسلیمی میکنم. برادرای عزیز من که شتاب کنید نزد حضرت علی برید. مقصد علی هم جنگ نیست، میخواهد برای صلح دولت را متمرکز بسازد. و بعدم عبدالخیر خیرامی و دیگر از سرکرده‌ها و پیشواهای مردم کوفه همه خیستند جانبداری امام حسن را کردند. مردم از جاشو خیستند الله اکبر میان را باشند. در کتب تاریخ آمده است قول اصحاب که 12,000 آدم به حضرت علی پیوست. 12,000. بعضی ها برای خشیزی کار آمدند، بعضی ها در زمان سوار شده و باران آب آمدند. آخرالامر 12,000 همراه حضرت علی شد. بعدا در راه قبیله عبدالقیس که از طلحه و زبیر آزوده شده بودند، زیرا گفته که یک چند نفر از قبیلهشون کشته شد. همون کسایی که در فتنه حضرت اسلام شرکت داشتند، از جمله خیل ابن جبله همراه فرزندش، همراه برادرش. و وقتی دیدن که طلحه و زبیر قدرت ندارند که هرقوس را قتل برسونند. هرقوس یکی قاتل اساسی حضرت عثمان است و این هرقوس قبیله بنی سعد نزدیکش پناه برده بود. اینا را غضب شدند، گفت حکمرانی شما است، چرا برای بعضی قصاص میگیری و بعضی دیگر جرأت نمیگیری؟ و گفتن ما نزد علی بدیم. و قصه بودن قشون حضرت علی به 20,000 است. 20,000 نفر شد. حضرت علی بازی سفر شد، اما در راه با قعقاع ابن عمرو مشوره کرد. قعقاع ابن عمرو گفت امام شخص ایماندار معروف مشهور. گفت تو نماینده ما و سفیر ما بشوی تا اینکه نزد ام المؤمنین بیبی عایشه را به نزد طلحه و زبیر با اونا مصلحت مشورت کنی و
میان مسلمانان یک صلح اندازی، زیرا کشتن برادر خود منفعت نفع است برای دشمنان نیست. خرخار قاضی میراه شد، آمد و بسته نزد حضرت زبیر در آمد سلام علیه کرد، گفت طلحه را دعوت کرد. حضرت طلحه را نشستند. گفت مقصد شما چی است؟ و چه خاطر شما؟ گفتم برای صلح. و خاطر صلح و خاطر ستودن قصاصی حضرت عثمان که مظلوم کشته شد. در اون صورت گفت بیایید بخیز نزد مادر ببریم. همه در جلوی آمدن نزد ام‌المؤمنین بیبی عایشه. گفت مادر جان، ببینید حرفای امر صلح صلح دو برابر از بیبی عایشه مادر مکرم است. مادر جان گفتم بیایید حقیقتا مادر مسلمان و ازواجه امهاتهم خدا در قرآن میگوید ازواج مطهره پیغمبر مادر مؤمنان هستند. گفت مادر جان، من از طلحه زبیر سوال کردم که مقصد غرض آمدنتان و بسته چیست؟ گفتم ما میخواهیم اصلاح بین مسلمانان حاصل شود، خون عثمان ستانده شود. چرا همه کار طرفدار هستی؟ دور داریم و هم مسلمان نیست. پس چرا شما اسلحه میخرید؟ چرا با اسلحه میخواهید وزیر امیرالمؤمنین مخابرت کنید؟ گفتن زیرا خون عثمان علی نصیب مانده است. ببینید ایران هم اشتباه کرده است. چرا من مکمل بفرستم؟ و برای خوب اندیشه بدید. ایران صاحب اشتباه هستند. حضرت طلحه زبیر عقیده‌شون همین که در ابتدا باید که خون عثمان ستانده شود، بعدا باید بیعت با امیرالمؤمنین شود. چرا خون یک خلیفه‌ای که مدت 12 سال سرور مسلمانان را ریخته شد و کسی خون چنان ستانده بود با امیر دیگر بیعت می‌کرد؟ مقصد کارش همین بود. گفتن اگر ما قصاص حضرت عثمان را ستانده، ما ترک قرآن گویا کرده‌ایم، فرمان خدا را گویا ترک نظر کرده‌ایم. گفت بسیار خوب، حرفا واقعا یک سیاستمدار خوب هم دارد. حتی چرا قرآن نکشته؟ گفتن دست با اون را رسید. احنف ابن قیس از او پشتیبانی کرد. خب اگر به احوال خود را ببینید و چی واقع شد؟ وقتی که گفت شما 600 نفر از فتنه‌گران، کسانی که در خون عثمان رضی الله عنه شریک هستند کشته، 6000 آدم شهید شد. تمام بنی عبدالقیس هم رفتن به حضرت علی پیوست شد. در صورتی که ما مردم مصر در مصر زندگی میکردن. اکنون اگر شما خواهید که ترکوز را به دست بیاره، باید با قبیله بنی سعد که سردارش احنف ابن قیس است، احنف ابن قیس شمشیرزن و محل با او جمع کنید. 6000 آدم دیگر 6000 شمشیر در مقابل کنید. اگر احوال شما چی بشه؟ آیا شما غلبه میکنید؟ گمان است که شما غلبه کنید. حقیقت آن است که مغلوب بشوید و خاک افسان بشوید و همون قاتلای عثمان سر پدر بیاید. شما با این کار تو با قاضیان برعکس کمک کرده استید. میفهمید؟ شما را حضرت علی چی بود؟ نگفت که مردم اگر آرام باشه، وضعیت وقتی که آرام شود حتما قصاص عثمان را بستانه. کسی در خون عثمان شریک است، البته که او جزای اعمالش نمی‌بیند. حتما پیشنهاد حضرت علی را می‌دهد. مادر گفت یا کعبه تو چی فکر داری؟ گفت فکر من همین است. ولی دیر نشده است. خون مسلمانان ریخته نشده است. بیاید صلح کنیم. صلح سلام شود. همه یک بار دیگه با حضرت علی بیعت بکنیم. تو نگوید که شمشیر در گردن ما مجبوری بیعت کردگی. وقتی که بیعت شد، دولت به تمرکز شد، همین حضرت علی را کمک بکنیم، خودی خود به حضرت عثمان از قاتلاش طلب میکنه و میگه. گفتم اگر علی را موافق باشه باید اون زیدیت نبوده، ما هم طرف داریم فکر هستیم. ببینید چی موفقیتی بزرگی و مسلمانان دست بارا حساب حضرت قعبا و نزد حضرت علی اومد زیکار گفت راضی هستم با صلح راضی هستم. همین شرطا را من پیشنهاد کردم قبول داشتم.
حضرت علی در اون صورت اشاره نور عبودی است. با اشکالش مراجعه کرد، گفت کسایی که در خون عثمان شریک هستن همه من نگید. کسی در اون شده شریک است همه اشکال خروج نشد. وقت همه یقین الله اومدن در نزدیکی بصره خیمه زدن. خود به حد نزدیک اومده بود که تصور کنه که او قدر حضرت علی با اونو باور کرده بود که عبدالله بن عباس پیشترمه شکلی سلطنت شد. عبدالله بن عباس دست درست حضرت علی مشورتش عبدالله بن عباس سرلشکرش عبدالله بن عباس در وقت دیگر همیشه میمنه لشکر را عبدالله بن عباس بود. بگیم که قوت دیدی حضرت علی عبدالله بن عباس همین جگرخورای یکشون فرستاد و نزدی یک گروهی که دشمن علی بودن تو ای زمان و از اون جانب نیز باور کردن طلحه پسرش محمد که تخلصش سجاد است بسیار سجده میکرد بسیار نماز میکرد. محمد یک سری تتر و نزد حضرت علی فرستادن تا اینکه یک بار دیگه هم شرطنامه را بین همدیگر تحکیم می‌کرد. چقدر خرسان چقدر شاد که این شاد رو قدر ساتی میشود جنگ نظام خنده میشود. در دو طرف لشکر اسلامیان اما شما تصور کنید که وقتی فتنه بین سرکار شما چی نمیشود. قبیله بنی تمیم یک قسمش همراه حضرت علی را یک قسمش همراه حضرت طلحه زبیر. قبیله از یک گروه همراه علی را یک گروه همراه طلحه زبیر. مردم یمن اونجا تقسیم بنی سعد تقسیم ها تقسیم نیمش دو طرف نیمش دو طرف برادر از یک شده جمع میکنه برادر دیگر شدید این رو خیلی احوالت خیش نداروش رو از درمه مخصند شد و همدیگر صحبت میکردن دل نگیری مخالف و همدیگر طریق آمیخته شدن. اما کسایی که در خون حضرت عثمان شریف بودن آیا آرام ششن میتونن؟ آرام نشستن امام صدق مسلمان‌ها حلاکی این گروه از این خاطر همون لعنتی عبدالله بن سبا یهودی اساسگذار فتنه خبر دعوت کرد سرکرده ها را گفته مردم شما میدونید که صلح علی با طلحه و زبیر چی معنا دارد؟ معناشون از این ما کشته میشوید. اینا دوری مزار بودن شمارشون دوری مزار بودن شما حضرت علی گفتن اون فکری طلحه و زبیر را میدونستیم که نسبت که باشی نشد بودن اما علی را میدونستیم علی را آشکار شد. یک نفر شیخ کو بیوی که ما خیبر به حضرت علی بجم میکنیم این هم قدر میکنیم که حضرت عثمان یا خلاص میشه. اما عبدالله بن سبا که در تاریخ بیشتر با نامی که بی سودا یا بشاری بدبخت گفت بسیار مصلحت احمد اومد بود. اول شیخ علی شیخ خیلی بودشن است دیگر را بدوی بکشش. سامیان گفت اگر علی را بشه خیوات خوری بشه. دوست دشمن بعضی رو میخیدن است دیگر رو میکنن. دوانی مزار ما وکیل رو میرسد. دیگر بسیار کاری احمد اومد. در نفر دیگرش با نام قلبا همه کارا دیگرش نکنن روش میکسن همه کار اصلا یک بیدعته آب آورده در پیشین برمونن و مخصوصا وقتی از گروه مردم ظهور کرده میوه این خوز بالو خوز میشه گناه بالای گناه جنایت بالای جنایت هیچ وقت دیگه همه کارا نکنن اخی فوجا میکرد هم رحمتی دولای رفیق ما میگو که یه مشکلی رو بیوارده میمونه خود نیست خودش میمونه خب سفر دوام میدهیم همه قلبا ابن حیثم که از سرورای روی روشنگر بود او پیشنهاد کرد او بیوید خرق میکنیم حضرت علی را بیاریم در شهر مملکت‌های متفرقه تقسیم میشویم دیگر ما را کفایی نمیکنن. باز هم بدبختی ابن سبا گفت این مصلحت بسیار مصلحتی نادرست است. وقتی ما زوری ما قوت ما در یک جایگی ماند وقتی ما قبولکنده شدیم مثل گربه برای شکار ما میکنند یک هیچ ایراد خلاصی نداریم. بعد خیلیش پیشنهاد کرد گفت توریک کاری صنف نادامیده قسمت آخر شب معلوم در خواب هستند تقسیم میشویم ناخوست شب خون میزنیم یک گروه
از جانب علی ایستاده با لشکر طلحه و زبیر هجوم میکنند، یک گروه دیگه از جانب طلحه و زبیر ایستاده به این طرف هجوم میکنند تا اینکه فتنه سر شود و وقتی جنگ شروع شود و آسیاب جنگ در گردش بداید او را بازداشتن بسیار مشکل است. و این بدبختان در نیمه شب همین کار کردند و ماموراتشون هستند. نیمه شب که شروع شد نعره الله اکبر در خشوع بصره آوازه شد که علی خیانت کرد و ما هجوم کرد. از اون طرف یک گروه شیبان از جانب میسره لشکر حضرت طلحه را کردند، الله اکبریان و خشوع کوفی‌ها هجوم کردند. اینجا بودند که بصری‌ها وعده خلافی کردند. بعد جنگ شروع شد. دیگه وقتی جنگ شروع شد قبیله‌ها در هم آمیختند. وقتی که خون ریخته شد دیگه کی را باز می‌دارد داد فرمان مردم گروه حضرت علی همیشه تحکیم میکرد علی مردم شمشیراتون را نگه بدارید خون برادرین سلوان را نریزونید اما دیگه سخن را به کی میگویید و هم آمیخته شد جنگ جوش بود مردم عقلشان را گم میکنند وقتی که همین معرکه‌های کلان شود مثل یک آفت طبیعی است دیگه اداره کردن نمیشود با هم آمیخته شدند در جوش و خروش جنگ کار به حل دیگه سخت رفت وضعیت متشوش گشت. در این حالت کعب بن سور قاضی بصره همون شخصی که یا تاقوشا طلحه و زبیر همراه عثمان بن حنیف از جانب دیگر فرستادندش به مدینه که کوبه را علیق کرد او یا طلحه و زبیر رضی الله عنهما به اختیار خود بیعت کردند روی مجموعه یادتون است همون والی این والی بسیار آدمی خلافت خلوجو بود آدمی صالح دوست بود بیشتر تمام کوشش‌ها را کرد اما فایده نکرد و سروری قبیله بنی اسد که اکثر خشوع بصری‌ها را تشکیل می‌کرد خشوع بصری‌ها در این یک از خشوع کوفی‌ها زیاد بود 30,000 بودند یعنی برابر زیادتر بودند و همین اکثریت قبیله اسد تشکیل می‌کرد و یک سردار گفتن با نام ثوره ابن شیبان سردار قبیله به اشاره کعب بن سور از جماعت‌های ثوره را به خدا قسم در قبیله یک دعوت کرد اعلام شد که جنگ اهل بیاید انشاءالله صلح بشود اما ثوره همون تعصب جاهلیتش بازی کرد گفت کعب تو به فکر مال نصرانیت را ترک نکرده کعب بن سور قبل از اینکه مسلمان شود نصرانی بود این نصرانی بود اما وقتی که اسلام بود مسلمان شد تعنیش در قضا تو مال اون نصرانی باقی مادر در سردار کبی نشده بانشقه برادران و طلحه و زبیر ترک نمود مردم قوم اسد که اکثریت قشون یا را تشکیل میکرد از جنگ خارج کنند این نامردی به شرم را کنی کرد به اشاره کعب بن سور رضی مادرم بیبی عایشه رضی الله عنها آمد گفت مادر جان بخیست که خون مسلمان‌ها را خیسته جنگ به نهایت شدید است نگفته نماند که قعقاع ابن عمرو قهرمان قادسیه قهرمان یرموک آشکار میگوید که قسم به خدا این جنگی که در جمل شد حرب جمل از جنگ قادسیه را سخت‌تر بوده از جنگ یرموک تصور کنید از جانب مسلمان‌ها همه شیرای خدا همه پهلوان‌ها کسی خطا نمی‌کرده چنان جنگ شد که نه در قادسیه جنگ دیده میگفت نه در یرموک نه در مقابل فارس که مقابلت دیدیم نه در مقابل لشکر روم مادر و سروسیمه گروه خودش گروه همون کجوبه سوار شد خودش محکم کردن با تخته و با درع و بعضی زیره هم محکم کردن که ما بودم تیر نزنن استفاده نگرن گروه همون جمل همون شتری که از بروش بعد 100 دینار خریداری کردن سوار شد آمد بعضی اسکر که شاید دارا ببینن خطا بیستند جنگ نظام بینشون تمام شد به همین یاد مادر ما بگویش اما در این جنگ باز گفتیم که همون گروه فتنه‌گری که در خون حضرت عثمان شهید بودن اونا خوش شدن در درون مزار بودن این خارزم‌ها بسیار به امان جنگ میکردن به امان همین کعب بن سور مادر بود به عایشه خران در دست شد گفت خران هم این سری را لشکر باز
قرآن قبول نشاید نیستن کتاب خدا عزیزی قرآن در دست شمامتی همون بربند که عبدالله بن سلام اومد پیش به یک ضربه شمشیر تعبیر بسیار شنید قرآن را زمین آنقدر نظام سر شد دیگر قتل کشاکشی بین روایت سر شد در ابتدا خشون بصری ها قریب که غلبه کردند میمنه بصری ها میسره خشون حضرت علی را پخش کرد یمنی هایی که از جانب بصره جمع می‌کردند بر یمنی هایی که از جانب کوفه و علی غالب اومدند دیگر خشون آمیخته شد بیرق نیروی جنگی در دست محمد بن حنفیه پسر حضرت علی بود حضرت وقتی دیدی وضعیت درون بسیار باید اگر یک خشون بریزد تمام شکست میشود گفت تقدم کشف سر باشم گفت حضرت محمد بن حنفیه اومد گفت جمع رفته سرچکت میشی بزنید سیمان آیا چی میسی بودان بریده سر نیروی دراز حدیثه دیگه رفته میگن جوان ولی تجربه نداره اگر سستی کرد باز نعرض حضرت علی تقدم با امالک ای بیمودن پیش بزد دیگی باشه و تجربه نمیکرد باید از دست شریف حضرت برداشت وقتی در صف پیش امیرالمؤمنین دیدم خشونی که خرید میگرفتم اومد وقتی سرلشکر پیش خشون جمع کنم خوبه همون لشکر در چندان بشود این صوبی شده در تاریخ جنگای اسکندر مقدونی را وقتی که چی میگن چه میگن با خشونی اندر لشکرهای زیاد شکست میداد بعد با اون میدن در همه جنگا پیش خودش میگم سرلشکر دیگه اندر خشون اول که پیروز بشه تا در مورد سرلشکر میشتر شد وقتی دیدم شعر خدا در دست غفار پیش داشت دیگه مردم حرکت کردم باز میشی سیاه در روزی امید باشد در پناه میشی سفید محمد بن حنفیه که عملی 20 سال داشت زمان جوش و خروش جنگیش بود پهلوان نامدار بود ببینید در جنگ جمع نکرد حضرت علی که سیرش از 50 سیفرش بود ریشش سفید در ریش جوان خیلی زیاد نمونده بود شمشیر رفید و باید خبرش بشید جنگ به نهایت شدید بود در هنگام جنگ حضرت علی خبر زبیر صدا کرد ایجا ببینید اومد از همین اومدن شما از که هیچ کسی جنگ نداشت همان مقصد شد صدا کرد اما یک فیلته ایجا در بیرون صدا کرد بعدا گفت ای مردک گفت شما چرا در خونی من قدر تشنشه اخوه من رفت شما نیستم من برادر دینی شما نیستم من خش نسبی شما نیستم چرا خارج شده گفتن تا خونی که خونی اصلا طلب نکنه گفتن در خونی و شریف است گفت لعنت خدا بر فاطمه عثمان گفت یا طبعا تو شرح نمیداری زنی خدا در خانه در پشت چادر محکم زنی پیغمبر خدا مورد مسلمان گرفته مورد در جنگ شریک کرده بعدا حضرت زبیر گفت زبیر فراموش کردی تو فراموش کردی یادت هست در فرام موضوع گفت نام هم موضوع هم بیادش داد که پیغمبر خدا از تو سوال کرد یا زبیر علی را دوست نداری گفتی چرا دوست داشتم و حضرت علی خیلی جوابی چند طرفه عزیز هم پسر عمه حضرت علی هم باز پدری زبیر عمو برادر مادر رو بی خدیجه برادر بی خدیجه کبرا هم از قسم پدری خیلی هم از قسم مادری در طرفه گفت یا زبیر یا داری که پیغمبر خدا پرسیده که تو او علی را دوست نداری گفتی بله شاید دوستش ندارم علی را گفت فراموش نکن زمان بشود اینک تقاتل علیا و انت ظالم له تو میگی از این علی شمشیر میکشی در حالی که تو ظالم هستی تو مناعت هستی وقتی این سخن گفت حضرت زبیر خون در سرش زد قسم به خدا گفت یا ما فراموش کردم این حدیث فراموشی است اگر با یاد میزد هم در بار اول جمع نمیکرد بعد لشکر خارج شد او ما جمع نمیکرد
جنگ من بس پیشتر شده یک ازرای نزد شما حالا که جو میره گو من قسم یاد کرده که برزه علی جان نمیگیم گفتی خلاشکر آوانی در خون پرد توی وقتی نواز کردنی تا حق نداری که اوزی اپایدار جمع بود در بعد روایاتی ضعیفه اومده که حتی با پدرش پیشنهاد کرد گفت مولا قسم خوردی کفارت قسم غلام رو 36 ساعت آزاد کرد یک غلام میداشت با نام سرجیس همون را آزاد که اون کفارت قسم بشود جمع بیا ادامه ده اما با قول اصح حضرت زبیر دیگه جمع بس کرد جمع نکرد جمع نکرد اوزیبی مدینه شد رمونه شد حالی شد و قصهش منتر دید همراه یک نفر ممنوع خودش و حضرت خطر وقتی از علی این سخنهای قبیح خشنی سخنهای حق حساب کرد دستم این حضرت هم دستم پیش به جمعی کفاتر رفت شهر نشد تصور کنه که پیش لشکر حضرت علی عمار بن یوسف در رسول جمع میکرد عماری که پیغمبر صلی الله علیه و سلم در وقتی پیامبرش گذاشتش تقتلک الفیعة الباغیه یا عمار تا یک لشکری شورشگر سرکش بکشد و این صحابه پیغمبر میدانستند از همین خاطر هر وقت عمار با زبیر نزدیک بشه یا با طبقه نزدیک بشه اونا کوشش میکردن از پیشش بگریزند که مبادا قاتل عمار نشد حتی حالت شکست در وقت جنگ که زبیر از یک طرف عمار از این سو هر شمشیراتش میگه همدیگر میکوبند حضرت زبیر فقط محافظت میکرد خجل گفت یا ابو یعصام تو میخوای من بکشی گفت نه قسم بخدا یا ابو عبدالله گفت در صورت من نزدیک شما نمیخوام بخوری که شهید بشه این همیشه در حالت ناگوار بود چرا از حربی که من کم میزنم زیرا یک مصیبت بزرگی در سر مسلمان بود مسلمان نزدیک مسلمان کم میکرد و این رو جنگ در شدت از جنگ قادسیه و جنگ یهود دیگر سخت‌تر بود در طول جنگ 10,000 مسلمان شهید شد از به جمعی 10,000 در یک روز تصور کنید طلحه کفاتر به ایستاد ناغاز یک تیر بود در راه پاش تیر آمد زد پا را به اسب دوخت از پاش گذشت حتی به تنه اسب شده اومد دیگر خون مثل جوی برین از پاش میرفت بیچاره یک دور نعره زد که الی عباد الله ای بندگان خدا از ایمان بیایید حضرت قعقاع بن عمرو از پیشش میگذشت قعقاعی که از لشکر علی بود از طرف کیو که مخالف بود گفت یا طلحه غلام طلبو اسب بگیره و خارج کنه و بصره را در یک خونه قدرت را به تو بسن بس جنگ بیاد همین تیرزن در باش اختلاف است اکثر معرخان میگن که تیر مربوط به حکم زد کسی که در پهلوی طلحه زد کسی که از جانب طلحه و زبیر جنگ میکرد یا تونست همون مربوط به حکمی که کاتب حضرت عثمان بود او عقیده داشتی در خون حضرت عثمان طلحه شریک کرد و وقتی دید که طلحه بعد سفر به حضرت علی خجالت زده شد خفا رفت از پهلو تیرش زد صف و همین زخم حضرت طلحه ابن عبیدالله از دنیا رفت اما جنگ بسیار جوش گرفته در بین لشکر دیگر طلحه و زبیر نیستند زبیر ترک کرد میدان جنگ اوزی مدینه شد طلحه در پشت تیر خود در حالت سکلات قرار داشت در همین حالت بشرتر مادر مورد به عایشه همین گروهی بدبخت خیانتکاری فتنه‌گر هجوم کردند تیربارانش کردند دیگر مادر نعره زد که فرزندان بیایید به نظم بیایید و همین قومی بنی عرض با سنم بنی زبع یک بعد میازبانی عرض است اطراف شمیدن جنگ در اطراف شتر به حد سر رفت که ببینید جنگ نوش جنگ جمال شد زیرا در اطراف همی جمال در اطراف همی شتر جنگ بیاد به نهایت شدید در یک لحظه از قبیله بنی زبع 40 نفر به خطر رسید هر کسی مهار شتر بگید هجوم میکردن بیشتر شد مهار شتر دست به دست میگذشت گاه در دستی کوفیان میبردید گاه در دستی بصری همه جان شد در بالای المؤمنین مادر رو تفضلی یعنی با مادر رو زیان است در
در همین حالت شخص از قبیله بنی زبا با نام عمر بن یسریبی مهار شکر دیگه نهر زمان شعر میگفت افتخار میکرد با قبیله خودش نحن بني زبا اصحاب الجمال الموت احلى عندنا من العسل ما بني زبا میگفت ما اصحاب جمال هستیم شکر دست ما محافظه برای مادر بودن و مرگ برای ما از اصل شدیدتر و خاطر مادر حتی در تاریخ اومده است ابن کثیر میگه که همین قوم بنی زبا شطور وقتی که نجاست انداخت سرگی برآورد سرگی همون را میگیرن میبوییدن میگفتن قسم خدا سرگی مادر رو از بوی مشک خوشبوتر است و در اطراف شطور ایستادن جانشون را پیدا کرد همین عمرو ابن یسریبی را شب شکل کرد 4 پهلوان مادر را کشت غزوه را که به شکل نزد شد 4 پهلوان مادر معروف اول شب بدبخت دیگه با نام علبا ابن حیثم که سردار فتنه‌گران بود این شخص اصلا مصری است از گروهایی که از مصر آمدند بعضی حضرت عثمان علبا وقتی که آمد پهلوان بود علبا بسیار شخص ایماندار و یک ضربه ابن یسریبی قتلش کرد بعدا وقتی که علبا کشته شد هند ابن عمر یکی از سرورای بنی تمیم یکی از پیشواهای مردم کوفه او از سر عبدالله شده هند هم قتل است سبحان الله زید بن سوحان همون زیدی از دسته که گفتیم ببین عایشه بودن و حتی مشتر شود اون بالا آدم مقامی داشت یعنی 3 ضربه به هم کردن بدل کردن زید هم زد کشت برادرش سیحان بن سوحان او برادرش زد در حالت مرگ قرار داشت در مخمسه کشیدن رو برادرش از میده میشن و این ابن یسریبی شعر میگه که چه تعریف میکرد برادر یک زمان خوفی بسته بود است شعر میگه تمام میخوام انا لمن ينكر ابن یسریبی قاتل علبا و هند الجملی وعد لسوحان على دین علی من میگه برای کسایی که این کار رو میکنن من اعتراف میکنم من ابن یسریبی هستم قاتل علبا ابن حیثم قاتل هند ابن عمرو جملی قاتل زید بن سوحان هستم که پیرو علی بودن از لشکر علی بودن وقتی این شعر گفت حضرت عباد بن یوسف را غضب شد عباد بن یوسف که در دستش نزد یک دست شمشیر گفت بغیرت گفت خوش میشه تو را جلو شیجه برو من یاد رو مسافر نوید صدا من یاد رو نعرض یک بودن و دنبایدون که دعوت کردن اگر او جسورت بشه باشه هیچ مطرح ندهیدن رد کردن در این صورت ترسوگی های بغیرتی های بغیرتی های عمر ابن یسریبی هم نعرضه و قومش اومد و قومی مسافر مسلمان از جانی بودن این نالی بلاه و این نالی لیه راجعون مسئله عمر ابن یسریبی حل شد اکمر بیشتر بجمع است این مسافر نوید صورت این پهلوان چه صد نسل میشیده باشه آمدن با همدیگر مجال شدن یک ضربه زد حضرت عمر که در بدنش یک جامعه پهلوی داشت و میان شبری که خراب بستگی بود بعد سیفر کرد ضربه شد حضرت عمر پستر بود ضربه به کاش خراب کرد اومد با کون قاطی و پشت بعدا میگن حضرت علی پیش حضرت علی التجا کرد اسیر رفت که زنده مانه گفت 4 شخصی لازمی نکشته که زنده بود هر به پشت حضرت عمر کرد نعره را ببینید این جوانمردی را ببینید سبحان الله صحابی پیغمبر در 90 سالگی از این خاطر شما 30 سال دیگر نکنید چی بسا پیروی هستند که از جوانان غیرترند چی بسا پیروی هستند که از جوانان علیت بیشتر دارند در جنگ زوری به کار میآید خوبای بزرگ در جنگ شجاعت به کار میآید خوبای بزرگ چی بسا کسایی هستند که از نظر جسمانی خیلی قدرتمندند اما ترسو هم می‌آیدند دل جگر ندارند در جنگ اندک مغلوب می‌شوند
راستی وقتم تمام شد یک انشاءالله نظمی هست حضرت مولوی در آخر براتون میخونیم باز با پیمانه صحبت هفته آینده ببینید جناب از آس که بسیار بسیار اختلاف آمیز هستند بسیاری مردم ما از اینا بیخبر هستند و شیعیان نیز از فرصت استفاده بوده بدبختا فتنه می‌انگیزند با رنگ‌های بسیار مدهیش کوشش میکنند در چشم مردم مسلمان صحابه‌های بزرگ پیغمبر خاصتا طلحه و زبیر رضی الله عنهما و مادر و بیبی عایشه را در چشم مردم بد نشان دادند از همین احتیاج است خبر و مفصل‌تر در این موضوعات صحبت شود انشاءالله مفصل درست کنند. حضرت مولوی در مثنوی شریف قصه آمده است گفت پیر مرد طبیب را که من در زحیرم از دماغ خویشتن یک شخص میگه پیرانسال بوده است نزد طبیب بیاید میگه دکتر جان همین دماغ غم میتم چند مدت شد گفت از پیریست این ضعف دماغ گفت بر چشمم ظلمت هست داغ اون بالا ذکر شریف ضعف دماغ علامتش هم پیریه علامت پیریه او بچم شب چشم پیره شده دیگر سوزنه ببینم گفت بر چشمم ظلمت هست داغ گفت از پیریست ای شیخ قدیم گفت پشتم نرم می آید عظیم بابا گفت ضعف چشمم ای پیریه او بچم شب آشید پشتم نرم میکنه گفت از پیریست ای شیخ نزار گفت هرچی بخرم نبود دوار گفت در پشتم بابای پیری کرد نشانه پیریه هر وقت او بچه هم وقتی آخیرش بخرم تمام ازش نمیکنم گفت ضعف معده هم از پیری است گفت وقتی دم مرا دمگیری است بچه هم گفت دم هم میگیره دم نفس میگیره سوز حرکت کنه نمیتونه گفت آره انقطاعی دم بود چون رسد پیری 200 علت شود به بابا گفته خواب در سر پیری بود 1000 علت بعد پیشی بعد نفس میگیره بعد پشته در میگیره چشمت گیره میشه زیرش یک شامت پیری است گفت ای احمد ولی بعد وقتی از طبیبی که همین آموختی اینا دمیر عقلت این فرصت نداد که خدا هر درد را در نامی ها خواب در سر وقتی تمام کیم که خدای تو برای هر یک درد شفا می‌کرده است ترخری احمد زندگ مایگی در زمین مادیزی کوتاه مایگی تعلیق می‌کنه کی دیگه دورو دوری بیان نمی‌دید از طبیبش گفت ای امری پیش است این غضب این خشم هم از پیری است چون همه اجزا و اجسام شد ضعیف خویشتنداری و صبر چه ضعیف برمت را با دو سخن زوحی کند تا به یک جرعه ندارد طی کند بابا گفت این همین خشم غضب هم شده پیری کرد بابا وقتی پیشی تصرف ضعیف میشود یک خشم دشمنه میتونه بعد طبیب خرق دیگه و احمق دیگه حضرت قیصه را میورد که پیری نمیشه قیلت است باید شک میده جسمگر پیری که از حق است مست در درون او حیاتی تیبه است برتم میخندد نمی او را چنان سر قیامت در درون استش نهان اما او پیرایی که از خلام هستند در عشق خلام هستند مثل عمار نیازی زینهار برن اما صدا خیال نکرد او تواری نوجوان یتیمی کوچک سوق میکنند سر قیامت در درون استش نهان منگلامی آن که نفروشد وجود جز در آن سلطانی با افضال جود چون بگیرید آسمان گریان شود چون بخندد چرخ یا ربخان شود منگلامی آن مثل همت پرست کو به غیر کیمیا نارد شکست این پیرایی که در یک از شمشیر دارند در دست دیگر قرآن یا دوستای خدا هستند آیا یارت خیاس کرده می شود و شخصی که 60 ساله و 65 ساله
در نماز دو باید به مصحف بگیرن با مسلمانش بره که کشتی ما از مصحفه نمازهایی باید بگیره نه از کشتی ما یا علی کدارم پیمازانی باید کشتی ما شمشیر اگری که دستم کش پهلوان دشمن بوده یک عدم مرد باشید اگه پیش نشده کرد برو کمیون نعمت در میدان بزن خدا که ما و شما از بزرگوهای مثل حضرت عمار بن یاسر جوانمردی و عبرت بآموزیم طوری که خدای تعالی توسط سعی تلاش و کوشش باز نصرت برای ما عطا کند اسلام عزیز در سراسر عالم منتشر و پیروز گردد آمین یا رب العالمین